بیژن جوان بعد از به خاک کشیدن هومان فرصت جنگیدن با نستیهن برادر دیگه پیران را از دست نمیده. با 1000 سوار تیغ زن به قلب سپاه نستیهن تاخته تا این نام بیژن باشه که در جنگ 11 رخ میدرخشه. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 35 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر تمایل دارید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه تا فارسی زبانهای بیشتری با قصه های شاهنامه آشنا بشن. همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست از ما حمایت مالی بکنید. البته کاملا اختیاریه. بیش از این صحبت نمی کنم و دعوت میکنم از شما که اپیزود 35 یا جنگ 11 رخ رو، البته قسمت اولش رو بشنوید. در اپیزود 34 از لشکرکشی افراسیاب برای انتقام از ایران و کیخسرو گفتیم و روبرو شدن سپاه گودرز و پیران با هم. گودرز تلاش کرد تا از در صلح وارد بشه و جلوی خونریزی رو بگیره، اما موفق نشد و در نهایت هومان از سپاه توران و بیژن از ایران با هم رو در رو شدن و جنگ تن به تن سختی بینشون شکل گرفت که بعد از ساعتها شمشیرزنی و کشتی بیژن جوان موفق شد هومان رو به خاک بکشه و از پا درش بیاره. این اتفاق امید و شادی رو به سپاه ایران ارمغان آورد، اما به همون میزان سپاه توران و به خصوص پیران رو که به سوگ برادر کشته شدهش فرو رفته بود آکنده از غم کرد. پس پیران به نستیهن برادر دیگش پیغامی فرستاد و ازش خواست که با سپاهی از بهترین جنگجویان تورانی به اردوی ایرانیا شبیخون بزنه. گودرز گیو و بیژن رو به مقابله با اون گروه فرستاد و این میدان هنرنمایی های عاشق قصه ما یعنی بیژن شد. بیژن 1000 دلیر ایرانی رو انتخاب کرد و به سمت نستیهن تاخت. رسیدند پس یک به دیگر فراز، دو لشکر پر از کینه و رزم ساز. همه گرزها برکشیدند پاک، یکی ابر بست از بر تیر خاک. فرود آمد از کوه ابر سیاه، بپوشید دیدار توران سپاه. سپهدار چون گرد تیره بدید، که از او لشکر ترک شد ناپدید. بیژن وقتی دید گرد و غبار جلوی دید سپاه رو گرفته، دستور داد تا سپاهش با کمان به سمت سپاه توران تیراندازی کنن. چو بیژن به نستیهن اندر رسید، درفش سر ویسگان را بدید. هوا سر به سر گشت زنگار گون، زمین شد به کردار دریای خون. ز ترکان 2 بحر فتاده نگون، به زیر پی اسب غرقه به خون. بیژن هم کمانش رو زه کرد و در میون اون جمعیت به دنبال نستیهن میگشت. وقتی پیداش کرد زه کمان رو آنچنان کشید که وقتی تیر رو رها کرد، صدای زوزه تیر میدان نبرد رو درید و به اسب نستیهن فرود اومد. یکی تیر بر اسب نستیهنا، رسید از گشاد و بر بیژنا. ز دردن در آمد تکاور به روی، رسیدن در او بیژن جنگ جوی. نستیهن با اون برز و بالا از روی اسب به زمین افتاد.
بیژن هم معطل نکرد، گرزش رو دور سر چرخوند و آنچنان عمودی بزد بر سر ترگدار، تهی ماند از او مغز و برگشت کار. سواران بیژن بعد از کشته شدن نستیهن دل و جرأتی دوباره گرفتن. پس بیژن رو به سوارهاش گفت که هر کو ببندد کمر بر میان، به جز گرز و شمشیر گیرد به دست، کمان بر سرش بر کنم پاک پست. که ترکان به دیدن پری چهرند، به جنگ از هنر پاک بی بهرند. وقتی 2 بهره از تورانی ها کشته شد، باقی سپاه توران عقب نشینی کردن و پا به فرار گذاشتن. اما پیران وقتی دید لشکر شکست خورده دارن به سمت اردو برمیگردن، سوار به اسب پیش رفت تا بلکه برادرش نستیهن رو پیدا کنه. سربازای توران یک به یک از کنارش میدویدن و پیران به دنبال برادر مثل مرغ پرکنده از این سمت به اون سمت میرفت. چو پیران ندید آن زمان با سپاه، برادر بدو گشت گیتی سیاه. به کارا جهان گفت زین رزمگاه، هیونی بتازند باوردگاه. که آرد نشانی ز نستیهنم، وگرنه 2 دیده ز سر برکنم. فرستاده تیز رو به میدون نبرد رفت و وقتی برگشت خبر از کشته شدن نستیهن آورد. پیران وقتی این خبر رو شنید جامه چاک چاک کرد، همی کند موی و همی ریخت آب، از او دور شد خورد آرام و خواب. بزد دست و بدرید رومی قبای، برآمد خروشیدن های های. پیران رو به یزدان کرد و گفت که ای کردگار جهان، همانا که با تو بدستم نهان. که بگسستی از بازوان زور من، چون این تیره شد اختر و هور من. دریغان هژبر افکن گردگیر، جوان دلاور سوار هژیر. گرامی برادر جهانبان من، سر ویسگان گرد هومان من. چون نستیهنان شیر شرزه به جنگ، که روباه بودی به جنگش پلنگ. چرا یابم اکنون بدین رزمگاه، به جنگ اندر آورد باید سپاه. حالا دیگه راهی به جز جنگ گروهی نداریم. بزد نای رویین و بربست کوس، هوا نیلگون شد زمین آبنوس. ز کوه کنابد برون شد سپاه، بشد روشنایی ز خورشید و ماه. از سمت دیگه سپهدار ایران لشکر را آرایش داد و با درفش کاویانی در میان سپاه و تیغرانها در جلوش از کوه به هامون سرازیر شد. نامدارهای ایرانی با گرز گاو سر و نیزه آنچنان جنگیدن که کسی تا به حال مثالش رو ندیده بود. شب که رسید 2 لشکر به اردوهاشون برگشتن. گودرز از اینکه مبادا پیران به افراسیاب پیغامی بفرسته و نیروی تازه نفس طلب بکنه، نامه‌ای به کیخسرو نوشت و اون رو از اون چه گذشته بود مطلع کرد و یاری خواست. نامه رو هژیر به درگاه کیخسرو برد و با پاسخ نامه برگشت. کیخسرو در جواب نوشته بود رستم و اشکش و باقی سردارا در سایر جبهه‌ها پیروز جنگ شدند. اما برای اینکه تورانیا پیش دستی نکنن و به این سمت جیهون نیان، من خودم با توس برای پشتیبانی شما میام. گودرز هم لشکر رو آرایش دوباره داد تا برای جنگ دوباره آماده بشه. پیران اما از یاری گرفتن گودرز با خبر شد. به هراس افتاد و پسرش رویین رو با نامه پیش سپهدار ایران فرستاد و در اون نامه از در آشتی و صلح وارد شد. اگر تو که گودرزیان خواستی، که گیتی به کینه بیاراستی. برآمد از این کینه گه کام تو، چه گویی چه باشد سرانجام تو. نگه کن که چندان دلیران من، ز خویشان نزدیک و شیران من. تن بی سرانشان فکندی به خاک، ز یزدان نداری همی شرم و باک. ز مهر و خرد روی برتافتی، کنون آنچه جستی همه یافتی. گه آمد که گردی از این کینه سیر، به خون ریختن چند باشی دلیر. نگه کن که از ایران و توران سوار، چه مایه تبه شد بدین کارزار.
اگر دست از جنگ بردارید تمام شهرهای ایران رو که حالا در دست تورانه بدون خونریزی پس میدیم و به سوگندمون پیمان میبندیم که اون چه کیخسرو گنج و گروگان بخواد به ایران بفرستیم و بدونید که اگر نبرد آغاز بشه خون بیگناهان زیادی به این زمین ریخته خواهد شد. گودرز ولی پیام پیران رو فریبکارانه دونست و در جواب گفت ولی کن شگفت آمدم کار تو، همی زین چنین چرب گفتار تو، دلت با زبان هیچ همسایه نیست، روان تو را از خرد مایه نیست، به هر جای چربی به کار آوری، چون این تو سخن پر نگار آوری، کسی را که از بن نباشد خرد، گمان بر تو بر مهربانی برد، چو شور زمینی که از دور آب، نماید شتابت بر او آفتاب، ولیکن نگاه فریب است و بند، که هنگام گرز است و تیغ و کمند، مرا با تو جز کین و پیکار نیست، گه پاسخ روز و گفتار نیست. پیران دیگه چرب زبونیات دردی رو دوا نمی کنه. به فرمان کیخسرو ما در جنگ درنگ نمی کنیم و به آزادی شهرامون نیازی نداریم، چرا که سپهدارهامون همین حالا همون شهرها رو باز پس گرفتن. بهتر لشکرت رو آماده نبرد کنی. پیران هم ناچار نامه‌ای برای افراسیاب نوشت و اون رو از کشته شدن هومان و نستیهن با خبر کرد و اضافه کرد اگر کیخسرو به یاری ایران بیاد دیگه من به تنهایی یارای ایستادگی مقابلشون رو ندارم. افراسیاب اما در جواب پیران اون رو دلداری داد و ازش خواست تا در برابر ایرانیان مقاومت کنه تا 30,000 لشکر دیگه به یاریش بفرسته. دو لشکر دوباره روبروی هم قرار گرفتن، یکی به فرماندهی گودرز و دیگری به فرماندهی پیران. بارانی از تیر بر سر دو سپاه میبارید. هر دو لشکر چشم به راه رسیدن سپاه بودند. دو سالار هر دو به سان پلنگ، فراز آوریدند لشکر به جنگ. به کردار باران زبر سیاه، ببارید تیر اندر آن رزمگاه. جهان چون شب تیر از تیر میغ، چو ابری که باران او تیر و تیغ. زمین آهنین کرده اسبان به نعل، بر او دست گردان به خون گشته لعل. شدت جنگ بالا بود و هر لحظه از سپاه دو طرف کاسته می‌شد. این بود اپیزود 35 روایت شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. برای دنبال کردن آخرین اخبار پادکست حتما ما رو با آدرس داستامینوفن به فارسی و انگلیسی در اینستاگرام و توییتر دنبال کنید. اپیزود بعدی رو از دست ندید، چرا که فوق‌العاده اپیزود هیجانی رو در پی خواهیم داشت. پیشاپیش سال نوتون مبارک. تا قصه دیگه، خدا نگهدارتون.